جنگ دوم جهانی، حمله به لهستان. تصور کنید توی دل جنگ جهانی دوم هزاران کودک لهستانی سر از اصفهان در بیارن، اما چطور؟ این قصه کمتر شنیده شده رو با من همراه باشید. سفری در زمان با تصاویری که گذشته و حال این مهمان نوازی تاریخی رو به هم پیوند میزند. در سال 1321 لهستانی ها به ایران پناه میارن. اول به بندر انزلی، همون بندر پهلوی سابق، میارنشون و بعد به شهرهای مختلف فرستاده میشن، از جمله اصفهان. با هم دعا کنیم که هرگز دیگر ملتی از سرزمینش آواره نشود. تصاویر قدیمی که در ویدیو میبینید مستندی از آقای خسرو سیناییه که ساخت این مستند از سال 50 تا 62 طول میکشه و درباره مهاجرت لهستانی ها به ایران هست. در قدیمی که مشاهده میکنید درب فعلی دانشگاه هنر اصفهانه که 80 سال پیش برای 2 سال میزبان کودکان لهستانی بوده. به اینجا مدرسه فرانسوی ها هم میگن که داستان این رو جلوتر براتون میگم که چرا به این اسم گفته میشه. بریم داخل مدرسه و تصاویر گذشته و الانش رو در کنار هم ببینیم. ممنونم که با سابسکرایب کردن به نشر محتوای ارزشمند کمک میکنید. مهمان نوازی بخشی از هویت ایرانی هاست. در روزهایی که جنگ هزاران لهستانی را آواره کرده بود، مردم ایران با آغوشی باز از آنها استقبال کردند. اصفهان نه تنها پناهگاهی برای کودکان لهستانی شد، بلکه با مهربانی و محبت خاطرات جنگ را براشون کمرنگ کرد. این تاریخ پر افتخار نشانه از فرهنگ غنی و انسان دوستی ایرانی ها. خوب خوردن و خوب پوشیدن و خوبم راه رفتن. جایی که دارین مشاهده میکنین مدرسه فرانسوی ها در سال 1282 در زمان قاجار توسط مبلغین مذهبی مسیحی ساخته شده که در حیات شمالی یک کلیسای کاتولیک هست که کلیساشو در جلوتر خواهیم دید. اینجا اول برای بچه‌های مسیحی ساخته شده ولی کم کم استفاده دیگه هم ازش شده. گفته میشه زمانی که نوجوانان لهستانی رو به اینجا میارن، وقتی بهشون غذا میدن اونها غذاها رو پنهون میکردن که برای بعد داشته باشن و به هیچ عنوان از هم جدا نمیشدن و خیلی ترسیده بودن، چون که قبلش هم به سیبری رفته بودن و خیلی سختی کشیده بودن و بعدها گفتن که ایران براشون مثل یک بهشت بوده و از تجاربشون توی مستند مرثیه گم شده میگن من خیلی نمیتونم محتوای زیادی از این مرثیه گم شده بذارم چون که قانون کپی رایت این اجازه رو به من نمیده. حدوداً بعد از 2 سال بچه‌هایی که اینجا نگهداری شده بودن به زلاند نو فرستاده میشن و آقای خسرو سینایی که این مستند مرثیه گم شده رو درست کرده رفته زلاند نو و باهاشون صحبت کرده، مصاحبه کرده و اونها بهش گفتن که ما داخل همچی مدرسه‌ای بودیم و در اصفهان چه اتفاقهایی افتاد و ایشون برمیگردن ایران و از این گفته های بچه ها مستند درست میکنن و میان سراغ این مدرسه فرانسوی و تصاویری که میبینید حدوداً مال 50 سال پیش هست که ایشون برگشتن و این مستند رو درست کردن. 200 سال په همینجا بودن. این خونه تا سال 1379 متروکه شده بوده و بعد از اون بازسازی میشه و در اختیار دانشگاه هنر اصفهان قرار میگیره و میشه این تصاویری که شما دارین مشاهده میکنین. این مدرسه در حیات کلیسای روبرو که مشاهده میکنین ساخته شده. این دیوار مابین هم قبلا نبوده و بعدها کشیده شده. از اونجا که اصفهان خیلی کاتولیک به ندرت داره، این کلیسا تقریبا بلا استفاده هست. کلیسایی در جلفای اصفهان. درباره روال آموزش و پرورش و خدمتی که میرزا حسن رشدیه به این سیستم کرد و ساخت مدارس مسیحیت که بعدها کاربری دیگه‌ای پیدا کرد، در انتهای این ویدیو چند دقیقه لیدر تخصصی اصفهان براتون توضیح میده که پیشنهاد میکنم از دستش ندین. راستی این ویدیو چپتر بندی شده و هر قسمتی که براتون جذابه رو میتونید روی عنوانش کلیک کنید و همون قسمت رو ببینید. راستی میدونستی که کشور لهستان به خاطر مهمان نوازی اصفهانیا که تمبر چاپ کرده و یک لوح تشکر از مردم اصفهان هم تو ورشوی لهستان گذاشتن. Really good people still exist in the world. از چهره‌های شاد کودکان زندگی می‌جوشید و به من می‌گفت باور کن بدان که از مرگ زندگی جوانه می‌زند که هستی را سنت برین است.
1 2 3 حالا همونطور که میدونید در مدرسه فرانسوی ها هست، ولی برای اینکه بدونید اصلا چرا ما مدرسه فرانسوی ها رو توی شهر اصفهان داریم، باید برگردیم به تاریخچه آموزش و پرورش توی ایران و توی اصفهان. برای این منظور برمیگردیم به قبل از دوره قاجار. قبل از دوره قاجار 3 روش برای تدریس علم ما داشتیم. البته علمی که میگیم مثل علم امروزی نبوده. یکی مکتب خونه ها رو داشتیم که بیشتر می‌مدن آداب و معاشرت رو بچه‌ها یاد می‌دادن. اینکه مثلا تو محفل بزرگان چطوری رفتار بکنن، به خصوص اینکه پسرها معمولاً پیشه پدرهاشون رو پی می‌گرفتن، معمولاً کشاورز و دامدار می‌شدن و دخترها هم که تو سن 15 سالگی دیگه تا سن 15 سالگی باید حتما ازدواج کرده بودن و به خاطر همین می‌مدن خانه‌داری از مادرهاشون. به خاطر همین مکتب خونه ها بیشتر می‌مده به این سبک عمل می‌کرد. یه مدل دیگه که همچنان هم ادامه داره و ما الان بهش حوزه علمیه میگیم، ملاباشی محل یا آخوند محل میومده بچه‌ها رو جمع می‌کرده و آموزه‌های دینی رو بهشون یاد می‌داده که اونم باز چیزی بوده که در زندگی روزمره به کارشون میومد. مورد سوم که یه کمی متفاوت‌تر بوده، مربوط به خانواده‌های دربار و اشراف بوده و کسانی که متمول بودن. میومدن یه معلم خصوصی می‌گرفتن برای همه بچه‌های خونه، یعنی بچه‌های خونه تو هر سنی که بودن این معلم به تک تکشون درس جدا میداد. میگذره تا برسه به دوره قاجار. دوره قاجار باز به 2 بخش تقسیم میشه. ما یه بخش سنتی داریم، یه بخش نوگرا داریم. بخش نوگرا از زمان ناصرالدین شاه شروع میشه. قبل از ناصرالدین شاه ما آقا محمد خان قاجار رو داریم، فتحعلی شاه رو داریم و محمد شاه. توی دوره سنتی شیوه آموزش دقیقاً شبیه به قبل از دوره قاجار بوده. بعد یه تفاوتی که اتفاق میفته اینه که توی زمان فتحعلی شاه وقتی ما یه جنگی با روسیه داشتیم، جنگ چالدوران و یه بخش‌های از ایران رو از دست دادیم، یه سری از نخبگان اون زمان مثل ولیعهد عباس میرزا میان میشینن فکر میکنن که ما چرا وقتی که جنگ میکنیم انقدر باید ضعیف باشیم که یه بخشی از کشور رو از دست بدیم. تصمیم میگیرن دنبال راه چاره باشن و به این نتیجه میرسن که یه سری از ایرانی‌ها رو بفرستن خارج از کشور برای آموزش علوم و نظام. متاسفانه میرزا عباس خیلی زود تو سن جوانی از دنیا میره و دیگه این فرصت پیش نمیاد که این راه ادامه دار بشه و خیلی معتقدن که اگر زنده میمون یه سری از تحول‌های ایران مثلا مشروطه خیلی زودتر اتفاق میافتاد و ایران تحولاتش زودتر پیش میومد. عباس میرزا میمیره و دنبال این قضیه گرفته نمیشه تا میرسه به زمان محمد شاه که یه سری از مبلغ‌های مذهبی از کشورهای دیگه وارد ایران میشن. مبلغ مذهبی رو ما توی تمام ادیان نداریم. ما بیشتر توی اسلام داریم و توی مسیحیت. مثلا دین یهود معتقده که یهودی باید یهودی به دنیا بیاد، یعنی اون خون توی بدنش باید یهودی باشه. ولی توی دین اسلام و توی دین مسیحیت ما تبلیغ دین رو داریم. دعوت میکنن که بیاین به دین ما بپیوندید. مبلغ‌های مذهبی میدونستن که دین اسلام آخرین دینه و دین کاملی هم هست و نمیشه خیلی راحت به کسی بگی که از دین اسلام خارج شد و بیا مسیحی شد. بهترین راهش چی بود؟ از طریق آموزش پرورش و مدرسه. چون خب از دین اسلام اگر خارج بشی مرتد خونده میشی و مسلماً حکم اعدام داره. میان صحبت میکنن که ما مسیحیایی که داخل ایران هستن رو میخوایم براشون مدرسه بسازیم که این بچه‌ها بیان با علوم ما آشنا بشن، چون اونا علومی که داشتن واقعا علوم بوده، فیزیک داشتن، شیمی داشتن، طبیعیات داشتن، ولی خب توی ایران ما اینا متأسفانه نداشتیم. محمد شاه قبول میکنه به این شرط که هیچ مسلمانی اجازه نداره که توی مدارس ناموسی بکنه. اونا هم قبول میکنن، مدارس رو میسازن و شروع به کار میکنن. میرسیم به دوره ناصرالدین شاه. ناصرالدین شاه نوگراتر بوده، بیشتر راه میومده و اطاق داشته. قبول میکنه که یه سری از بچه‌های مسلمان هم میتونن توی این مدارس تحصیل علم بکنن. میگذره میره جلوتر، دارالفنون رو داریم. دارالفنون خیلی مدرسه خاصی بوده، یعنی بیشتر میومدن آموزه‌های نظامی رو یاد میدادن. به خاطر همین نمیتونستیم اسمش مدرسه عمومی بذاریم. زندوسلطان رو احتمالاً همه میشناسن و خیلی هم خوشنام نمیشناسنش، ولی یه سری ریزه‌کاری‌های جالبی کرده. یکیش این بوده که نامه می‌نویسه به پدرش که اجازه بده که ما توی اصفهان یه مدرسه‌ای داشته باشیم مثل دارالفنون، چون اون طرف رودخونه توی محله جودخابون 5-6 مدرسه داریم، ولی اینور رودخونه مسلمان‌ها هیچ مدرسه‌ای ندارن. ناصرالدین شاه قبول میکنه و جالبه بدونید که اولین مدرسه توی اصفهان دقیقاً میشه امارت هشتمش. خب
مکتب خونه ها خیلی گارد داشتن نسبت به مدارس، چون کلا شیوه آموزش داشته تغییر میکرد. به خاطر همین ضدالسلطان میاد چیکار میکنه؟ میاد از مبلغ‌های مذهبی ایرانی یعنی مسلمان دعوت میکنه واسه افتتاحیه مدرسه بیاد. این خیلی تو ذهن مردم جا میفته که اوکی اگر اونا دارن قبولش میکنن پس مدرسه یعنی جای خوبیه. مدرسه شکل میگیره، یکم میگذره ناصرالدین شاه احساس خطر میکنه که پسر ضدالسلطان توی اصفهان داره یه ارتشی تهیه میکنه و مسلماً کم کم اونقدر قدرت پیدا میکنه که بیاد و پدرش رو از تخت برکنار میکنه. به پسرش میگه که مدرسه رو باید منحلش بکنه و اونجا میشه که دوباره اولین مدرسه که توی اصفهان بوده برای مسلمان ها از بین میره. حالا برسیم اصلا چرا مدرسه فرانسوی رو داشتیم میگفتیم، اینا خیلی تاریخچه های قبل‌ترش. توی دوره قاجار گفتیم که یه سری مدرسه رو مبلغ‌های مذهبی مسیحی میان میسازن. این مدرسه رو یکیشون که فرانسوی بوده میاد توی حیاط شمالی یک کلیسا میسازه، کلیسای کاتولیک. ما میدونیم که مسیحی ها 3 تا شاخه دارن، یکی کاتولیکه، یکی ارتدوکسه، یکی پروتستان. ما توی اصفهان کاتولیک ها رو دیگه خیلی محدود داریم، یعنی میتونیم بگیم اصلا نداریم. بخاطر الان کلیسایی که الان میریم و اون سمت میبینیم، البته داخلش نمیریم، از نمای بیرون میبینیم، مربوط به کاتولیک هاست و الان دیگه خیلی ساله که کلا هیچ کاربردی نداره و کسی ازش استفاده نمیکنه. میاد و این مدرسه رو میسازه برای بچه‌های مسیحی، ولی خب میگم کم کم استفاده های دیگه هم ازش میشه. من یه پرانتزی باز میکنم در مورد آموزش و پرورش توی ایران که چه روندی رو طی کرد که به اینجا رسید. بعد دوباره برمیگردیم به مدرسه فرانسوی. یه شخصی به نام میرزا حسن رشدیه که اسمش خیلی هم کم برده شده، خیلی نقش مؤثری داشته توی آموزش و پرورش ایران. ما توی مکتب خونه ها اون چیزی که نهایتاً از علم بچه‌ها درس میدادن این بوده که روی تخته می‌نوشته آب و بچه‌ها می‌خوندن آب. هر جا این آب رو می‌دیدن می‌تونستن بخونن. ولی اگه می‌دیدن باب نمی‌تونستن بخونن چون حروف رو یاد نگرفته بودن. میرزا حسن رشدی میاد آموزش جزء کل رو بهشون یاد میده. میگه این الف ب پ ت و بچه‌ها میتونن حروف رو سرهم بکنن و بتونن کلمات رو به طور کامل بخونن. میرزا حسن رشدی هم خیلی سختی میکشه. 6 سال متوالی جاهای مختلف مدرسه میسازه و اونایی که مخالفش بودن یا مدرسه ها رو خراب میکنه تا اینکه آخرین مدرسه‌ای که میسازه مدرسه ها رو همه با هزینه خیریه میسازه، یعنی دولت اصلا کمکی نمی‌کنه. آخرین مدرسه‌ای که میسازه 3 سال دوام میاره. متوجه میشه که خب پس مسیر میتونه ادامه داشته باشه. کم کم میبره توی مشروطه اعلام میکنه که همه که میگم دخترها رو شامل نمیشه. 6 کلاس اول رو باید درس بخونن. تصویب میشه، یواش یواش پیش میرن تا ببخشید زن برادر میرزا حسن رشدیه، توبا رشدیه، میاد برای دخترها مدرسه بسازه. اونم خیلی مخالفت میشه. میان چیکار میکنن؟ یه سری آموزش‌های خاص میذارن که خانواده‌ها نرم بشن. آموزش آشپزی میذارن، گلدوزی میذارن، خانه‌داری میذارن. این چیزا رو وارد مدرسه میکنن که خانواده‌ها موافقت بکنن. کم کم دولت دوباره تصویب میکنه که دخترها هم 6 کلاس اول رو باید درس بخونن. خب پس این از آموزش و پرورش ایران که از اونجا دیگه متحول میشه و شکل امروزی به خودش میگیره. بنایی که درش هستیم سال 1282 ساخته شده. یکی از همون مدرسه هایی که مبلغ‌های مذهبی مسیحی ساختن اونجایی که بهتون گفتم. و یه رد پایی که توش هست و جالبه مربوط به جنگ جهانی دومه. وقتی که بچه‌های لهستانی آواره میشن، یه بخش زیادشون رو وارد ایران میکنن. توی بندرانزلی، تبریز، ارومیه مستقر میشن. یه بخششون رو میارن داخل اصفهان. توی خانه صارم الدوله مستقرشون میکنن. اینجا میشه مدرسه‌شون. این بچه‌ها انقدر سختی کشیده بودن که نمیتونستن قبول بکنن که حتی از هم جداشون بکنن. روزای اول هر غذایی که بهشون میدادن پنهون میکردن که برای اعضاشون باز غذا داشته باشن. کم کم میبینن نه اینجا همه چیز امنه، اصفهانی‌ها دوستشون دارن بهشون رسیدگی میکنن. یواش یواش صنایع دستی اصفهان رو یاد میگیرن، زبان فارسی رو یاد میگیرن. یه سریاشون حتی با ایرانی‌ها ازدواج میکنن، ولی نهایتاً اکثرشون سال 1945 ایران رو ترک میکنن. یه لوحی از خودشون به جا میذارن که توی یکی از کلیساهای شهر اصفهانی که متأسفانه اجازه بازدید نداره که بتونیم اونو ببینیم. و فکر میکنم اگر اشتباه نکنم 50 سال بعدش یا 30 سال بعدش دوباره همون بچه‌ها برمیگردن توی ایران، به یاد اون روز دور هم دیگه جمع میشن و یاد قدیم رو زنده میکنن. بنایی که داخلش هستیم خیلی نمیتونیم از نظر تاریخی بگیم که خیلی خاصه.
همونطور که می‌بینید سبکش ایرانی اروپاییه. ما ستون‌ها رو داریم، سرستونایی که ترجمه شده، ولی حالت کاهگلش باعث میشه که حس ایرانی بودن رو هم بده. اینجا وقتی تأسیس میشه هم مدرسه بوده، هم خوابگاه بچه‌ها بوده، هم کتابخونه بوده، همه جور استفاده‌ای براشون داشته و خیلی راحت بودن و خب به حیاط کلیسا هم راه داشته. الان یه دیواری کشیدن، قبلا این دیوار هم نبوده و خیلی راحت میتونستن توی کلیسا هم رفت و آمد بکنن. کدوم دیوارش توی حیاط پشتیه. بعد از اینجا دیگه کلا اونجا هم و توضیحاتشو میدم که اون طرف فقط رسیده. و اینکه تقریبا از دهه 30 تا دهه 80 اینجا هیچ استفاده ازش نمی‌شده تا اینکه دانشگاه هنر اصفهان میشه و هنرهای تجسمی اینجا دارن آموزش میدن، مثلا موسیقی، مثل گرافیک، مثل نقاشی. من دیگه زیاده گویی نمی‌کنم دیگه. این شما مدرسه اگر هم سوالی هست من